این نظریه ها رو شما الان نمیتونید ببینید، نباید ببینید. دهنم سرویس شد تا تونستم نظریه های استاد رستمی رو حل کنم. شما الان نمیبینید. بعد تا کامل این ویدیو رو تماشا کنید تا متوجه بشید چرا خورشید پشتش به ماست. همین الان سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش هم بزنید، با من همراه باشید. سالهاست این استاد فکر همه رو مشغول کرده. چرا باید خورشید پشتش به ما باشه؟ چرا؟ یعنی چی؟ از کجا معلوم نظریه این شخص درست نباشه؟ از کجا معلوم که نظریهش روزی دنیا رو تکون بده؟ باید موشکافی کنیم، باید کاملا همه چیشو جز به جز بنویسیم تا متوجه صحبتاش بشیم. شاید درون صحبتاش بتونیم یه چیزایی کشف کنیم. تو آکیوت نمیکشه. Shut the fuck up به من. BTS forever نمیخوای بگی؟ بگو. BTS forever. BTS forever. خیلی پرروی. BTS forever. بچه من مطمئنم یه روزی از این استاد به خوبی یاد میکنم. یه روزی آیندگان به ما میخندن که به نظریه این استاد توجهی نکردیم و فقط بهش خندیدیم. زمینی که نگه میداره کوه. زمینی که نگه میداره اگر کوه نباشه زمین اصلا از بین میره. وایسی اینجا رو صبر کن. بچه‌ها ببینید استاد میگه اگه کوه نباشه، اگه کوه ها نباشه روی زمینم از بین میره. اگه کوه نباشه، اگه کوه باشه زمین اوکیه. ادامهش رو ببینیم چی میگه. کوه ها که هست ریشه اصلا ستون زمینی، به خاطر همون زمینا آرام میگیرن. این چیزی که الان من فهمیدم استاد میگه که کوه ها ریشه دارن. کوره هست ظلمته. کجاست؟ میدون کجاست؟ نه استاد نمیدونم. 2 تا از زمین کوره ما چه زندگی میکنم هیچ غیر از اون 2 تا پایین است. صبر کن بعد بنویسم. 2 تا زیر همین زمین کره هست. این 2 تا کره، حالا هنوز اسمشو استاد نگفته. اونا یه عالم دیگه از کوره است. اونجا که نفته که. نه غیر از نه، هر کوره خودش همه وسایلش داره، نفت و گاز و از خودشونه. پس یعنی این 2 تا کره هم همه چی دارن مثل زمین. هر کره نفت و گاز و همه چی داره. هر کره نفت و گاز و همه چی داره. هر کدومش نفت و گاز همه خودشون بر خودشون مستقلن دارن هر کره. تا اینجا رو موشکافی کرد که منظور استاد چیه. خب یه کره همون این دنیاست. یه کره این دنیا زمین. غیر از ما 4 تا بالا است. 4 تا بالاست. چی؟ شمس و نمیدونم قمری و ما. شمس و نمیدونم قمری و ما. بچه ببینید منظور استاد رستمی اینجوریه که زمین اینجا، ماه و شمس و نمیدونم قمری بالای زمینه. خب این 2 تا کره رو هنوز اسمشو نگفته که فعلا ما بهش کاری نداریم. خب خورشید بالایی ها چیز نمیاندازه، نور نمیاندازه. ببینید ما الان بخوایم اینجا خورشید بکشیم، خب اینجا استاد میفرمایه که خورشید، حالا نمیدونم درست میتونم بکشم یا نه، این خورشید خب حالا یه خورده کج کشیدم. خورشید میگه به این بالایی‌ها نور نمیاندازه، به اینا نور نمیاندازه. مثلا اینو خاموش کنم ببینم بهتر میشه. اینطوری الان بهتر شد. خورشید به این بالایی‌ها نور نمیاندازه. خورشید هم خیلی دوره. اگر خورشید مستقیم میگن خورشید پشتش به ماست. تا حالا میدونستی؟ نه. خورشید پشتش به. ببین بعد قشنگ بهتون توضیح بدم که کامل درک کنیم. از زمین صاف منطقی تر باور کن. این خورشیده، این 2 تا کشیدم لپ 2 تا کونش، یعنی خورشید ببینین کونش به ماه. او مای گاد. خب خورشید پشتش به ماست. منطقی به نظر میرسه. ببینید اگه خورشید پشتش به ما باشه قشنگ اینجا زمینه دیگه، پشت کونش به ماست، به زمینه. ببینید این الان صورتش است، صورتش اونوره. منطقی داره به نظر میرسه. پشتش به ماست. اگر برگردیم وش تمام هر چیز زمین اینا رو، درخت اینا رو، کوها رو میسوزنه. اگه برگرده اینور خدایی نکرد. به عنوان مثال اینجا بچه ببینید خوب کشیدم. خورشید اینجا مثلا برگشت. میخوام قشنگ بهتون واضح توضیح بدم که این خورشید الان اون پشتش به ما بود، این الان برگشته. این دکشه که کشیدم. خورشید الان روشو کرده به ما، یعنی دکش سمت ماه. اگه برگرده یعنی الان دکش به سمت ما باشه، خب تمومه.
کوه رو میسوزونه، کوه سنگی و درختای چوبی و زمین اینا رو کلا میسوزونه همه اینا رو. اگه برگرده خدایی نکرده اگه دکشو کنه سمت ما، چون دکش هم گنده است دیگه، میگیره رو زمین قشنگ همه اینا رو میسوزونه. کوه پشتش به طرف ماست. کوه هم دوتا لپ کونش پشت ما، خورشید پشتش به ماست، کوه هم که داخل زمینه پشتش به ماست. این دوتا لپ کونشه، اینم کوه هم پشتش به ماست. چرا کس شعر داری میگی؟ خورشید این اگر برگرده همه رو میسوزه، ولی اون ور میره بالا. میگه که خورشید اگه برگرده، که تو اینجا دیدیم با هم، اینجا گفتش که خورشید اگه برگرده همه رو میسوزونه، ولی چون پشتش به ماست خورشید، بچا تو کیوت نمیکشه. من گوش کن دیوس، خفه شو، دارم درس علمی میدم. خورشید چون پشتش به ماست، اگر برگرده اینجا، اگه برگرده اینور میسوزونه، ولی چون پشتش به ماست نورش میره بالا. منطقیه. یک کم هم حالا به زمین نورش میتابه. منطقیه. 4 تا هم کوره بالاست. شما اگه ومیدی زمین میچرخه، خورشید میچرخه. زمین سر جاش. اینا سر جاش. خورشید میچرخه، اینا همه سر جاش. آدم خیال میکنه چیزی زمین میچرخه. نه، بالا یعنی طبقه هرچی میاد بالا اون میچرخه. این آپارتمان پایینی، بله این پله آپارتمان. پایینی سر جاشه، میاد بالا اون کوره خودش یه مقدار میچرخه. میاد مثلا این عالم کوره این یه مقدار میچرخه، میره بالا اون یکی بالا مثلا شمسینا اون یه خورده بیشتر میچرخه تا آخره زیاد میچرخه. آدم خیال میکنه چی؟ زمین نه، زمین سر جاش. زمین سر جاشه، خورشید اون درسته. بزنید اینجوری بهتون توضیح بدم بچه. ببینید استاد میگه خورشید میچرخه ولی زمین سر جاشه، اصلا نمیچرخه. زمین میگه هرچی بریم بالاتر یه کوچولو این کره میچرخه. این پله آپارتمان که میگه منظورش اینه مثلا ما بخوایم درجه بندی کنیم یه ذره میچرخه، مثلا بخوایم حالا تیک بذاریم، بعد بره بالا شمس مثلا 2 تا تیک میزنیم یه خورده سریعتر از ماه میچرخه. این نمیدونم مثلا سرعتش 3 برابر ماهه، قمری هم 4 برابر ماه، ولی فقط اینجا زمین سر جاشه. حالا این پایینی ها رو هنوز نگفته، اینم فکر میکنم سر جاشه دیگه چون پایینه. اینجا هم که فهمیدیم دیگه خورشید نورا رو میده بالا، با اینا قهره، با این 4 تا کره قهره. اگر حرارتش نرسه به زمین اصلا همه چیز از بین میره. اون گرمای خورشید چی هست که میزنه به زمین، زمین بخار میشه میری بالا تمام. وجه نمیبینی بالای اولین برف سر کوه میشینه. چرا؟ سر کوه به خاطر اینکه اون هوا را جذب میکنه. این آهن ربا چیز داره، هوا را جذب میکنه به خودش. ببینید بچه خیلی مغزو درگیر میکنه واقعا صحبت استاد. از نیکولا تسلا درکش سخت تره ولی من بهش امید دارم. ببینید استاد میگه خورشید پشتش به ماست، اگه برگرده تمام میسوزونه دیگه، ولی چون پشتش به ماست میره بالا، یه خوردن نوراش یه خوردن به زمین میتابه. فکرم از سوراخ کون خورشیده. وقتی خورشید بخوره به زمین بخار میشه، اینا بخاره داره میره بالا. بعد این کوه داخل زمینه، اینجا حالا کشیدم. این کوه این آهنربا این بخارا رو جذب میکنه، این بخارا رو کوه جذب میکنه، اینجاها نگه میداره. خب ادامه عوض حرارت بخار که میره بالا بخش میشه، تمام دوره بر کوه میگیره، باد تولید میکنه. اوکی باد تولید میکنه. باد که تولید شد مثلا میره اونور
بخش میشه. اول حرارت بخار که میره بالا اینجا بخش میشه. خب رفتش سمت چی؟ رفتش سمت همین کوه چون حالت آهنربایی داره دیگه، به خودش جذب میکنه. بعد کوه وقتی این بخارا رو دور خودش جمع کرد، اینا بخارا رو دور خودش جمع کرد، یهو باد تولید میکنه، چون پشتش به ماه دیگه زارت میزنه، باد تولید میکنه. کسخال عوضی. تو کره ماه هم بارون میاد؟ کره ماه بارون نمیاد، ولی اونجا عادیه. اینجا رو خداوند عالم خلق کرده برای ماها. درسته استاد. واسه زندگی کردن. منطقی. زندانی کردن اونجا است. عبید یه داش از دنیا میره، روحش جسمش از بین میره. جسمش طبقه، یکی از طبقه پایینه، یکی از بالا است. جنت مکان میره بالا. جنت میره بالا. طبیعی کره زمین آفتاب نمیبین اصلا، ولی جنت مکان روح میره بالا. چون خدا بالا است، میکشه طرف خودش. یک کره دیگه اونجا هست. خیلی درکش سخته. بعد بنویس. غیر از اون 3 تا کره است. آخرش اصلا خیلی بالا است. بچه تا اینجا من بچسبونم. من باید بچسبونم که حواسم باشه. نچسبون داداش. با یه چشتون نگاه کنید دیگه. همش کرکری، همش زر زدن، همش یاوه سرایی. کاسکش عوضی. تا اینجا رو من چسبوندم که حواسم باشه بهشون نگاه کنم، یادم نره یه وقت چیزی از قلم نیفت. جسمش ببینید این یارو مثلا مرده، روحش میره بالا تو ماه. اینجا ماهه. این یارو بوده تو زمین، مرد. کی میمیری؟ مرده آره. روحش رفت بالا توی ماه، تبعید شد، جنت مکان شد. یکی از طبقه پایینه، یکی هم هست بالا است، همون ماه. جنت مکان میره بالا. ببینید این یارو روحش رفت تو جنت مکان، همون ماه. نه تبعید شدگان تو ماه نمیمونه. الان فهمیدم. الان خیلی سخته بچه ها، خیلی سخته. تبعید شدگان جسمش اینجا میمونه. فهمیدم الان یه خورده منطقی تر شد استاد رستمی. ببینید بچه ها، میگه که ما یه زمین داریم اینجا، یه ماه هم که اینجاست دیگه. ماه یه نم پایینیه که این پایینیه رو اسمش الان نگفته. وقتی انسان بمیره جسمش همین تو زمین میمونه، روحش میره جنت مکان هم ماهه، روحش توی ماه میمونه. من خیلی خسته شدم. دهنم سرویس شد تا تونستم اینو حل کردم بچه‌ها. تا اینجا چو فهمیدیم درسته؟ آره. این توپه کورا. این زمینی که میبینی ها، این یه توپه. توپ فیتوالس. سر جاش هست، ولی اولی ساکته، دومه یه حالت دیگه داره، سومه یه حالت بیشتر، چهارم تا الی هفتم حالت بیشتر اونور میچرخه. حالتاشون هی فرق داره. نه چون اونجوری یعنی روزی چند بار میچرخه؟ صورتش بیشتره. خورشید از اینا صورتش خیلی بیشتره. خورشید نمیشه گفت نه کره، نمیشه گفت چیز. خورشید یه چیزی که اندازه اونم یه زمینه، بالا این نوره. خورشید سرعتش بیشتره، هم جمع میشه هم باز میشه. اونم سر خدا است. خورشید اگه داغم باشه یا داغم میشه، باور کن 1 کیلومتر هم جدا میشه، بازم چی عین اونم آهن روبه داره، میچشه جذب میشه. خورشید اینجوری میشه، جذب میشه دوباره پراکنده میشه. یعنی هی میتره که توش اولش ندید، اونم یه کوهه ندیده. بعد خورشید 1 کیلومتر ول میکنه یه تیکشو دوباره. اون حالتی مثلا داغ شدنه، بخش میشه جمع یعنی میشه. صبح زیاد گرم نیست، غروبا سر زور داغ میشه. آره دیگه قرمز میشه دیگه کم میشه. نه حالت مثلا چیز داره، انفجاری داره. اونم خیلی داغ میگن گرمای خورشید 10 برابر این گرمای این آتش. مثلا آب گرم کن. آتش 10 برابر این قوی‌تر از این آتشه. مرز
منطقو ببینید بچه چی شد. میگه خورشید از همه این کره ها سرعتش بیشتر. خورشید یهو مثلا یه نصفشو ول میکنه، این آهنرباه خورشید. بعد 1 کیلومتر که از هم دورتر میشن دوباره میچسبن به هم، میشه گرد، باز و بسته میشه خورشید اینجوری. یا این اتفاق میفته یا کلا جمع میشه. بچه ببینید اینجا رو هیچ کس نتونسته بود حل کنه منظور استاد چیه، ولی کیودیپای داره حلش میکنه. هیچ کس نفهمیده بوده که منظور استاد چیه، ولی کیودیپای یوتیوبر ایرانی داره منظور استاد بهتون میفهمونه. پاره دارم میشم. مطمئنم ایلان ماسک هم نمیتونه درک کنه صحبت استاد. اینجاشو یه جورایی تونستیم حل کنیم دیگه بچه‌ها. این 3 4 5 فوک این شد 3 4 و 5. یه بار خودتون دقت کنید، نگاه کنید. وای بهمن نبخواه مخم ترکی. ولی بچه من خودش به این اعتقاد دارم که زمین ما اینجوریه. بچه ببینید زمین ما، منظور از زمین صافی که میگن اینجوریه، ولی درکش خیلی راحت تر. حتی از زمین کروی هم میگن. بابا بسه! حالا تو ویدیوهای بعدی قشنگ بهتون توضیح میدم. اگر حرارت خورشید نباشه زمین سبز نمیشه چه؟ اصلا آب قطع میشه. حرارت خورشید نباشه آب قطع میشه. 100% آب قطع میشه. شاید سازمان آب قطع میکنه. راه تاج افتاده برو بپرس. چی قطع میکنه؟ سازمان آب قطع میکنه؟ آره گرمای خورشید نباشه آب کلا رو کره زمین قطع میشه. او یه تیکهشو ببینید. شاید سازمان آب قطع میکنه. شاید سازمان آب قطع میکنه. بعد همینجور وایساد نگاه کرد. بعد گفت آره. از مسئله پرت نشید. ببینید اگه حرارت خورشید نباشه زمین سبز نمیشه و 100% آب قطع میشه. گفت شاید سازمان آب قطع میکنه. گفت آره. پس سازمان آب هم توی این گرمای خورشید نقش دارن. میدونی چند تا ستاره داریم؟ چند تا؟ ستاره زیاده. مثلا چند تا؟ ستاره ما اصلا به حساب جور در نمیاد. میدونی چجوری؟ یه ستاره یهو پراکنده نمیشه یاد دیده 10 میلیون. این ستاره گنده پراکنده شد 10 میلیون ستاره به وجود. سنج شاب نشنیدی؟ چرا؟ یه تیکش بیفته روی زمین اون طرف زمین از بین میبره. 10 برابر اتمه بیفته رو زمین. این شاب سنجا که از ستاره جدا میشه 10 برابر اتمه. منطقیه. این ستاره گنده وقتی به ترکیه یه 10 میلیون ستاره به دست میاد اینا. حالا یه تیکه از این ستاره بیفته روی زمین 10 برابر اتمه. لعنتی پس این همه شهاب سنگی که میگن خورده به زمین اونا چیه؟ 10 برابر اتم اصلا ببینید یعنی چی؟ اتم که هر دونه اتم چند کیلوه؟ اتم کیلو نیست. اتم از کیلو کات میکنن سیانو رو نمیدونم این زغال سنج و این چیزا پودر سنج و نمیدونم چی درست میکنن انفجار حالت انفجار درست میکنن. یه مواد منفجر است. آره مواد منفجر است. مواد ساخت اتم سیانور، زغال سنگ، پودر سنگ. بچه من یه خورده دست خطم تخماتیک اینجا هم دارم می‌نویسم ببخشید اگه یه خورده تخماتیک میشه. اینا رو قاطی کنیم انفجاری میشه. انفجاری. مواد ساخت اتم هم یاد گرفتیم. دهن من سرویس شد تا تونستم ثابت کنم صحبت‌های این استادو. چندین ساله 10-12 سالی گذشته کسی نتونسته بود صحبت‌های ایشونو درک کنه. تا اینجا رو من تونستم ثابت. بقیه‌شو هر کی میتونه ادامه بده. من دیگه مغزم نمیکشه. تو آیکیوت نمیکشه. BTS 3 ساعت شد بچه. باورتون میشه 3 ساعت دارم این نظریه رو ثابت میکنم. وای خیلی بچه درکش سخت بود. الان شما شاید با ادیت تهش 10 دقیقه 15 دقیقه در میاد، ولی خدا وکیلی الان 3 ساعت نشستم سر نظریه های استاد و من
نظریه چیزی تو آیکیوت نمیکشه. تو آیکیوت نمیکشه آخه بهمن، تو آیکیوت نمیکشه. قشنگ شد عین مایکل اسکوفیلد. میتونیم ادامه بدیم ولی من مغزم نمیکشه. شما تو کامنت ها بهم بگید اگه دوست داشتین میتونیم ادامه بدیم. نظریه های استاد و نظریه های بقیه رو میتونیم بهتون ثابت کنیم یه جورایی. اگر هم که حال نکردید با این ویدیو دیسلایک کن. لایک نکردید بقیه لایک میکنن. کامنت نذارید بقیه کامنت میذارن. سابسکرایب نکنید بقیه تا ویدیوهای بعدی میبینمتون. فعلا پیس. آره خارداره، اون ضبط این نواره، اون تار این طیاره، بدی دست آدم بیکاره، جیگر تو حال میاره. شاید بفکر دیگه نمیخواد ادامه بدیم، بیمزه شد.